چند تا فرصت شغلی ببینیم و ببینیم که اصلا قراره به کجاها برسید و حالا چه تو ایران چه تو خارج از ایران. اول ما میایم فاز استخدامی و کار ثابت رو میگیم و بعدش حالا میتونیم تو بحث حالا استارتاپ و در واقع پروژه زدن و این داستانا بحث بکنیم. اول بیایم توی ایران رو با هم بررسی کنیم. یکی از بهترین سایت در واقع جستجوی کار جاب اینجا و ما میایم اینجا میسیم فرانت اند همه استانا همه دستبندی میخوایم ببینیم که چه فرصت کاری در فرانت اند وجود داره و هم از لحاظ چیزی که مورد نیازشونه در واقع ببینیم، هم رنج حقوقیشون رو ببینیم و اینکه حالا بعد از این دوره مثلا شما چه چیزهایی لازمه بخونید یا آماده کنید که بتونید جوین در واقع این شرکت ها بشید. من چند تاشو میذارم و برای اینکه بتونید حقوقا رو ببینید بعد لاگین کنید توی جاب اینجا. خب بیایم اینجا حقوق توافقی مثلا ریاکت همه فوریه. آره همشون هم فوری هم. خب بیایم مثلا یکیشون رو بررسی کنیم. بذارم اینو رفرش کنم اینا رو. خب بریم نیازمندی هاشون چیه؟ میگه که مسلط به مستندسازی داکیومنتیشن. اینو ما حالا یه جلسه‌ای که برای QA و پروژه سید خواهید داشت اونجا کاملیسی داکیومنتیشن و چیزا رو یاد میگیرید. مسلط به زبان جاوا اسکریپت اینا کامل توی دوره یاد میگیرید. فریمورک ریاکت رو هم توی کارگاه باش آشنا میشید. ریاکت و ریاکت نیتیو خیلی فرقی با هم نداره. ریاکت جی اس برای سایت، رگ نیتیو برای موبایل خیلی نزدیک به هم. بعد تجربه کافی برای استفاده از مپ کلاینت ها. حالا ببینیم دقیقا منظورش مپ کلاینت چیه. بعد فریمورک الکترون بازی یکی از فریمورک های حالا جاوا اسکریپت. بعد GIS برای بحث نقشه خوانی اینجا نوشته آشنا به این کار. بعد متریالی های بحث دیزاینه که حالا باز اونا رو هم براتون آشنایی میریم. توانایی استفاده از سورس کنترل جزء مباحث همین دورمون هست. آشنا به سیستم لینوکس که حالا بچه که مک یا لینوکس دارن اونم یه تخصصی که شما میتونید باهاش به دست بیارید و این جزء الزامات این کار نیست و این شغل اینجا حقوق نداره. بذارید ببینید که اصلا حقوق داره رو با هم ببینیم. بیاین اینجا اینجا حقوقش زده. اینجا از 24 میلیون تومان زده. حالا اینا میره توی بحث مصاحبه ولی چیزی که از سابقه کار هست و حتی برای سربازی اینا مسئله نداره. بعد اگه نگاه کنید دانش تخصصی HTML CSS و جاوا اسکریپت و میان حالا برای بحث Next.js و React.js اینا ما یه جلسه آشنایی براتون میذاریم، خیلی نگرانش نباشید. و من وارد این جزئیات نمیشم، میخواد تا گیج بشه در چه چیزهایی نیست. میخوام بیشتر حقوقا رو بدونید که با چه حقوق و چه چیزهایی لازمه، ولی میتونم بگم که 80-90% چیزهایی که اینجا لازم داره شما تو این دوره یاد میگیرید. بقیهش شرکت تا شرکت متفاوته. مثلا یه شرکت با یه فریمورک کار میکنه، یه شرکت با یه فریمورک دیگه. حالا فریمورک چیه؟ در واقع مجموعی از همون لایبرری‌هایی که با هم صحبت کردیم و بهش میگیم فریمورک. و چیزی مثلا برای شما مهمه توانایی نوشتن کدهای خوانا، تمیز، استفاده. اینو توی تمرینا ما بهتون میگیم. اینا جزء یعنی جلسات تعاملی که ما داریم برای همینه. همین المان تشخیص دادن که شما رو انجام دادید بعدا بهتون کمک میکنه کدهای تمیز و ماژولار بنویسید.
و اگه اینا رو نگاه کنید به اینا میگن سافت اسکیلز. حالا باز اینو توی اون کارگاه رزومه نویسی و اپلای کردن بیشتر من توضیح میدم. برای کسی که مثلا مسئولیت پذیری نسبت به کدها، یعنی توانایی مدیریت زمان، این چیزی تو تمرین به دست میاد که شما اگه یه مسئله رو انجام بدید، مثلا یهو نرید یه هفته روش وقت بذارید، باز 2 ساعت 5 ساعت زمان باشون به جای نمیرسه، یا از کسی راهنمایی بگیرید یا حالا از اون تیم لیدتون سوال بپرسید و اینکه بتونید تایمتون رو منیج کنید خودش خیلی مهمه. شاید برای عوض کردن یه آیکون اگه ندونید یهو میرید یه هفته وقت میذارید، در صورتی که اصلا اهمیت درجه تو اون پروژه نداره. این یکی از فرصت کاری بود و اینجا باز داریم از 18 میلیون تومنه و مثلا اینجا میگه شما باید با سئو حداقل آشنایی داشته باشید، نمیدونم با یه فریم ورک socket.io آشنایی داشته باشید. یه شرکت مثلا اینو لازم داره، شرکت لازم نداره. اینا همش فرعیاته در واقع جاوا اسکریپت. شما جاوا اسکریپت رو بلد باشید، داکیومنت socket.io رو تو یه هفته میخونید و یاد میگیرید. یعنی میرسیم به این مرحله که دلیلی که میان سرچ کردن و بلد باشید اینه که شما یه کوری و یه بیسی رو یاد میگیرید و بعد از اون بتونید شاخ و برگش رو حالا به هر پروژه شرکت تغییر بدید. ما خودمون تو چندین سال گذشته پروژه های مختلف داشتن، یعنی اینجوری نبود همیشه یه فریم ورک، همیشه یه استایل کد، همیشه یه ساختار داشت. نه، بوده که تو بخش مختلف داشتیم یه پروژه رو ادیت میکرد. این فرصت کاری حالا تو ایران بود، چند تا نمونه خواستم ببینید. بعد اینجا هر کشوری معمولاً بهش میگن جاب سایت، سایت های شغلی خودش رو داره، مثلا حوزه خلیج فارس، حوزه ایران، حوزه اروپا. ولی یه سری سایت مثل لینکدین یا ایندید یه سری سایت خیلی معروف و بزرگی و حالا شما میتونید به سایت لوکال اون کشور رو سر بزنید، یا مثلا گلاستور، سایت خیلی جنرال تو همه کشورها در واقع فعال. ولی مثلا جابلی مختص خود مثلا اروپا یا سوئد، یا یوروتک جابز، یا رید بیشتر مخصوص اروپا. خیلی راحت میایم اینجا. این دید یکی از معروف تریناشه. مثلا نکنید میگه که حالا این میدل سی پلاس پلاس گیم پلی، میایم همینجا سودن، بعد اینجا میریم فرانت اند. اینجا نکنید حقوقا رو معمولا توی اروپا و آمریکا به صورت سالیانه میگن، به صورت ماهیانه نمیگن و عددا رو نگاه کنید بین $100,000، $128,000، $70,000، $90,000، $60,000 تا $80,000 و رنج حقوقا رو دارید میبینید. فقط تنها نکته ای که برای تاچ کردن این عددا گرفتن فرصت شغلی از اروپا و آمریکا هست، دو تا نکته رو در نظر بگیرید. یکی اینکه این فرصت کاری به ایران یا کشور حوزه میدل ایست خاورمیانه خیلی سخت داده میشه و اگر هم که شما مثلا تو همون سوئد هم که در نظر بگیرید، اگه زده 104,000 حالا دلار، این تقریبا شما باید 40% سوئد چیزی که میگن 40% مالیات درآمد، یعنی نزدیک 40,000 شد مالیات بدین، $60,000 برای شما خالص میمونه. و خب قاعدتا هزینه های زندگی توی سوئد هم متفاوته. شما مثلا اجاره خونه میخوام از $1,000 تقریبا شروع بشه تا $2,000-3,000 در ماه و این رنجا رو باید قبل از این هر کشوری بخواید قصد مهاجرت داشته باشید یا کار بگیرید اینا رو بدونید و اطلاعاتش جمع آوری بکنید. و اینکه بخواید کار ریموت بگیرید، اولا که بس ترانسفر و قرارداد مالیه که شما توی ایران به دلیل نداشتن حساب بانکی ممکنه که در واقع این محدودیت رو داشته باشید. حالا یه باید شخصی پیدا کنید که بتونید حالا واسط باشه پولتون رو خارج از ایران براتون بگیره، یا اون کارفرما، اون کسی میخواد باش کار کنید بتونید این قضیه رو بپذیره که پول برای یکی دیگه بزنه، یا توسط حالا کریپتو و USDT میتونید در واقع پول رو جابجا کنید. یه کمی سختی و محدودیت داره. همه کارفرمای اروپایی و آمریکایی حاضر به همکاری با
کشور میدل ایست مخصوصا ایران مخاطب تحریما نیست، یعنی از این که بخوام پول به ایران ترانسفر کنن نگرانن که ممکنه شرکتشون اونا هم بند یا تحریم بشه. سایت دیگه هم هست مثل جابلی، بعد یوروتک جابز، بعد ریز خیلی معروفه برای حالا انگلیس و اروپا و باز حقوقا رو میبینید مثلا توی انگلیس سنیور سافتور انجینیر بین $47,000 تا $47,000 تا $61,000 هست. بعد این گفته حالا قابل مذاکره است، $50,000 تا $60,000 و رنج عددا رو میتونید ببینید. و اگر حالا تو همون ایندید بین مثلا حسابدار و پرستار و وکیل و این چیزا مقایسه کنید، یکی از بیشترین درآمدا رو تو هر کشوری برنامه‌نویسا دارن. یعنی حتی تو ایرانش هم حالا نمیخوام بگم عدد خیلی بالاست، ولی به نسبت جامعه میتونید شما از 70% جامعه حقوق بالاتری میگید به نسبت حالا سختی کار یا در واقع زمانی که میذارید.